سلام. امروز میخوایم به دیدن یکی از زیباترین آثار تاریخی شهر اصفهان که یادگاری از دوران صفویه بریم. لطفاً تا انتهای این ویدیوی جذاب با من همراه باشید. وقتی در سال 982 هجری شمسی شهر اصفهان به عنوان پایتخت صفویان انتخاب شد، از اون زمان رشد و شکوفایی شهر اصفهان شروع شد و ساخت و سازهای زیادی مثل خیابون چهارباغ، میدون نقش جهان، مسجد شیخ لطف الله در اون انجام شد. در همین دوران بود که شاه عباس دستور ساخت مسجد شیخ لطف الله رو داد و به این ترتیب مسجد روی خرابه‌های مسجدی که قبلا در این محل وجود داشته بنا شد. ساخت این مسجد به دستور شاه عباس اول از سال 1602 تا سال 1619 میلادی به طول انجامید. این مسجد توسط استاد محمد رضا اصفهانی که از معماران نامدار اون دوره بوده ساخته شده. به این ترتیب مسجد شیخ لطف الله به فرمان شاه عباس اول در مدت 18 سال بنا شد و در ضل شرقی میدان نقش جهان و مقابل عمارت عالیقاپو و در همسایگی مسجد شاه واقع شده. نامگذاری این مسجد برای تجلیل از یکی از علمای دینی اون دوره یعنی شیخ لطف الله که به دستور شاه عباس اول از لبنان به شهر اصفهان و ایران مهاجرت داده شدند. شاه عباس به خاطر ارادتی که به شیخ لطف الله داشته و برای تجلیل و گرامی داشته اون دستور ساخت مسجد رو داد. شیخ لطف الله اقامه نماز جمعه در مسجد شیخ لطف الله رو بر عهده داشته. مسجد شیخ لطف الله فقط مختص خود شاه عباس اول و خانواده سلطنتیش بوده و مردم عادی اجازه ورود به اون رو نداشتن. مسجد شیخ لطف الله تفاوت‌هایی را با سایر مساجد ایرانی داره. اول اینکه مناره نداره و دوم اینکه در اون از حیات چهار ایوانی هم خبری نیست که همین موضوع بر اختصاصی بودن مسجد شیخ لطف الله برای خانواده سلطنتی شاه عباس اول صحه میذاره. معماری مسجد شیخ لطف الله گوشه‌ای از نبوغ معماران اصفهانی رو به نمایش میذاره. به خصوص گنبد اون که یکی از زیباترین گنبدهای دنیا به حساب میاد. الان در تصویر فضای ورودی مسجد رو در ضل شرقی میدان نقش جهان مشاهده میکنید. دیوار دو طرف ورودی مسجد شیخ لطف الله و همچنین دیوار رو به میدان با کاشی 7 رنگ پوشیده شده. کتیبه بالای سردر ورودی مسجد مزین به کاشی معرقه که به شکلی نواری ممتد هر سه دیوار اون رو فرا گرفته. این کتیبه بزرگ به قلم علیرضا عباسی از خطاطان نامدار دوران صفوی با خط سلس سفید نوشته شده. بخش‌های بالای سردر هم با مقرنس‌ها و کاشی‌های 7 رنگ و نقوش گل و گلدان تزیین شده. بالای این کتیبه و در قوس طاق مقرنس‌کاری‌هایی را با زمینه آبی مشاهده می‌کنید. علاوه بر این کاشی‌های فیروزه مارپیچی حاشیه قوس اصلی سردر رو احاطه کرده. با بالا آمدن از 4 پله به محوطه سردر می‌رسیم. پایین دیوارهای این محل با سنگ‌های مرمر زرد رنگ مزین شدند. علاوه بر اون سکه‌های از همین سنگ نیز در کناره‌ها قرار دارند. برای در دولنگه مسجد از چوب چنار یک پارچه استفاده شده که بعد از گذشت 400 سال هنوز هم پابرجاست. حوضی 8 ضلعی در جلوی ورودی مسجد وجود داشته که در فاصله سال‌های 1316 تا 1318 شمسی برداشته شد. راهرو 28 متری ورودی مسجد ابتدا به چپ و بعد از اون به راست میچرخه و در نهایت به محوطه اصلی زیر گنبد منتهی میشه. در واقع این راهرو با ایجاد حس آرامش معنوی و جدا کردن دنیای پرهمهمه فضای شهری بیرون از داخل مسجد شما رو برای راز و نیاز با معبود آماده میکنه. قبل از اینکه به دومین پیچ برسیم، دری رو در سمت چپ خودمون مشاهده میکنیم که به شبستان زمستانی مسجد راه داره. این شبستان سقفی کوتاه و ساده داره و در فصول سرد برای نماز خوندن استفاده میشه. با عبور از 14 متر ابتدایی راهرو باید به سمت راست بپیچیم، جایی که راهرو زاویه 90 درجه پیدا میکنه. این راهرو نور نسبتا کمی داره و با پرتوهای نوری که از پنجره‌های مشبک سمت راست اون میتابه روشن میشه. به همین علت در بعد ورود تقریبا چیز زیادی رو نمیبینیم، زیرا از یک جای پرنور وارد یک جای کم نور شدیم. اما بعد از چند لحظه چشممون عادت میکنه و میتونیم از نقش و نگارهای راهرو لذت ببریم، جایی که با کاشی‌های 7 رنگ اغلب سبز و آبی تزیین شدن. این راهرو به ما کمک میکنه که به نور کم عادت کنیم و به یکباره وارد شبستان نیمه تاریک مسجد نشیم. از زیبایی‌های این مسجد پلان این مسجده. طبق بنای ایرانی اسلامی هنگام ورود به شبستان باید در جهت قبله قرار داشته باشیم که این اتفاق در مسجد شیخ لطف الله نمیفته. در ورودی مسجد در جهت شرقی میدان نقش جهان و در محور شمالی جنوبی قرار داره. معماران نمیتونستن مسجد رو همراستا با میدان نقش جهان بسازند. پس برای حل این مشکل راهرویی در نظر گرفتند که از ورودی مسجد تا فضای زیر گنبد امتداد داشته باشه. منتها این راهرو با زاویه 45 درجه طراحی شده. به این ترتیب ظاهر مسجد در جهت شمالی جنوبیه، اما اصل بنا در جهت جنوب غربی شمال شرقی یا همون در جهت قبله هست.
شبستان اصلی مسجد شیخ لطف‌الله رو میتونیم نقطه اوج شکوه و زیبایی این مسجد بدونیم که ما رو مبهوت هنر و معنویت خودش میکنه. این شبستان به شکل یک مربع با ابعاد 19 متر بنا شده و بعد از اینکه کم کم ارتفاع میگیره و بالا میره به 8 ضلعی تبدیل میشه و وقتی به ساقه گنبد میرسه به دایره تغییر شکل میده. این تبدیل پلان از مربع به دایره جزء ویژگی‌های مهم این مسجد هست که از دوران ساسانی به یادگار مونده. زمانی که به سقف شبستان نگاه کنیم 8 طاق جناغی رو در سراسر شبستان می‌بینیم که گنبد رو سر پا نگه داشتند و دارای مقرنس‌های چشمگیری هستند که به زیبایی هرچه تمامتر با پیچ‌های فیروزه‌ای در لبه طاق‌ها تزیین شدند. محراب مسجد شیخ لطف‌الله هم مثل سایر بخش‌های اون از شاهکارهای بی‌نظیر معماریه و به لطف کاشی‌های معرق و مقرنس‌های ظریف چشم هر بیننده‌ای رو به خودش خیره می‌کنه. منفذی بالای ورودی به شبستان قرار داره که با هدایت نور به سمت محراب فضای زیبا و معنوی رو خلق میکنه. کتیبه‌های اطراف محراب وجود داره که به خط علیرضا عباسی هستند. گنبد با شکوه مسجد شیخ لطف‌الله به صورت 2 پوسته پیوسته است که ارتفاع رأس گنبد تا سطح زمین حدود 32 متر و دهانه اون 12 متر و قطر بیرونی اون 22 متره. این گنبد نسبت به گنبد مساجد دیگه ارتفاع کمتری داره. گنبد روی 8 طاق جناغی قرار گرفته و بالای این طاق‌ها 16 پنجره مشبک به چشم می‌خورند که در فاصله 170 سانتی متری از هم قرار دارند. این پنجره‌ها به تهویه هوا کمک می‌کنند و هر کدوم از این پنجره‌ها با نقوش اسلیمی تزیین شدند و همچنین به تهویه هوا و نورپردازی غیر مستقیم گنبد کمک می‌کنند. در طول روز بخشی از نور خورشید از طریق این پنجره‌ها وارد مسجد میشه و فضای روحانی رو به وجود میاره. در فاصله بین این پنجره‌ها کتیبه‌های مزین با آیات قرآنی تعبیه شده. 2 کتیبه به خط رضا عباسی در ساقه گنبد وجود داره که نقوش گل و بوته و کاشی‌های آبی اون به زیبایی هرچه تمامتر خودنمایی میکنه. یکی از جالبترین بخش‌های گنبد مرکز داخلی گنبده که از نقوش لوزی شکل تشکیل شده و هنگامی که نور به اون میتابه شکل پرهای یک طاووس رو به خودش میگیره که در طی زمان و با تغییر جهت تابش نور پرهای این طاووس به مرور باز و بسته میشه. این 32 نقش لوزی به شکلی در کنار هم قرار گرفتن که هرچه به سمت مرکز گنبد پیش بریم کوچکتر میشن و با این روش سعی شده که ارتفاع گنبد رو بلندتر نشون بدن. بدنه بیرونی گنبد هم با کاشی‌های معرق با زمینه نخودی رنگ تزیین شده که در قسمت پایین اون کتیبه‌هایی از سوره‌های قرآن به خط صلح روی زمینه لاجوردی نقش بسته. کاشیکاری مسجد شیخ لطف‌الله از شگفتی‌های عصر صفویه که از نمای بیرونی مسجد گرفته تا راهرو و شبستان و محراب چشم هر بیننده‌ای رو خیره می‌کنه.